تو را میخواهمت، تو را میخواهم برای روزهایی که نیستم. تو را میخواهم برای روزهایی که نیستم و دیگر نفس نمیکشم. تو را میخواهم برای اینکه جای من نفس بکشی، جای من بدوی، گرچه حتی به هیچ کجا که من نرسیدم برسی. تو را میخواهم برای خودت که این روزها دیگر اصلاً به فکر خودت نیستی، برای خودت که این روزها عوض شده ای و دیگر خودت نیستی. تو را میخواهم برای روزهای شلوغ که همه کنار من بیهوده نشسته‌اند و برای شبهایی که همه از من چه بی موقع کوچ کرده اند. تو را میخواهم به همین سادگی، به همین سادگی که معنی همین جمله میخواهمت را نمیفهمی. تو را میخواهم برای روزهای هستن، برای روزهای نیستن، برای گذشته‌ای که نبودی، برای فردایی که نیستم. چرا نمیفهمی؟ تو را میخواهم برای روزهایی که نیستم و دیگر نفس